خب بچه‌ها، مرحله اولشو رفتیم، بریم سراغ مرحله دوم. به زودی شما اولین مشاورتون رو ملاقات میکنید. تامسیکینز امیدوارم مشاور خوبی باشه. به هر حال حالا باید با هم خدافزی کنیم، چون امروز زحمت زیادی برای پیدا کردن چند متحد کشیدم و خیلی خستم. سر ویلیام معمولاً در مورد جنگ صحبت میکنه. در حقیقت اگه پادشاه مرده باشه یا اینکه فرار کرده باشه، چرا ما باید بجنگیم؟ 3 هفته پیش من پیک سر ویلیام بودم، اما حالا اوضاع تغییر کرده و سرزمینی برای ساخت یک قلعه در اختیارم قرار گرفته. Command of my own estate. بله، بریم. باید یک انبار بنا کنید. اینجا محوطه قلعه‌مونه. فضای ساخت منابع، فضای ساخت همینان، همین که از این یه ذره که اینجاست. این رسما قلعه‌مون رو به 2 قسمت تقسیم کرده. قسمت ارزنش اینوره، قسمت کوچیکش هم اینوره احاطه است. حالا بگذاریم. بیشتر فضای قلعه‌مون رو چوبه، بیشتر فضای قلعه چوبه. اینجا یه راه کوچیکه، اینجا یک فضای کوچیکیه که من همیشه اینجا خونه میسازم که این فضا گرفته نشه. اینجا خونه میسازم. خب شما در این مرحله به سنگ احتیاج داریم، به چوب هم احتیاج داریم. من اینو اینجا میسازم، بغل چوب. انبار قلعه بنا کنید قربان. اینجا ملت دارن میان قصر. تا این راهبان نیومدن یا ستارت شد. متیو استیل، خودتی؟ فکر کنم از آخرین باری که دیدمت خیلی تغییر کردی. من و برادران به کمکت احتیاج داریم متیو. پلی که به صومعه منتهی میشه از بین رفته. چوب و سنگی که برای مرمت پل مورد نیازه در اختیارمون بذار. در عوض یه گله گوسفند و مقداری پول به تو میدی. ولی این پول نمیده، فقط چند تا گوسفند بهمون میده. چه خرگوشه خوشگلی. محبوبیتتون زیاد میشه. کار شما خیلی خوبه آقای استیل، اما لطفاً عجله کن. ما مأموریت مهمی پیش رو داریم که تا همین حالا برای انجامش دیر شده. خب بابا، تازه قلعه‌مو ساختم تا بخوام قلعه‌مو رو به راه کنم. طول میکشه، صبر داشته باش بنده خدا. این یه دونه، این دوتا. نمی توانید در این مکان بنا کنید. نمی توانید در این مکان بنا کنید. خونه رو اینجا بسازید. خونه قلعه رو اینجا بسازید. نمی توانید در این مکان بنا کنید. تا چوب داریم بسازم من خونه رو. خب. یه فضای قلعه گرفتیم اینجا که اینا که اینجا از داخل خود قلعه دیگه برامون آدم میاد. خب 50% کامل شده. سنگا رو بیارن. بله حضرت استیل. خب
فکر کنم دیگه تمومه، چون کار نمیکنه. تقریبا تمومه. بله تموم شد. بعدن راهبم اومدن، تند حرکت میکنن که زودتر برسن. اینا برن این مرحله تموم میشه. خب یکم دیگه من چوب بزنم تو مرحله نمی توانید در این مکان بنا کنید. ممنونم متیو. حالا که پل تعمیر شده برادران میتونن کارشون رو انجام بدن. منم میتونم به وظایفم برسم. و اینم گوسفندایی که قول داده بودم. متشکرم برادر جیکوب. من باید به سر ویلیام خبر بدم. خدای من، حالا من با این گوسفندا باید چیکار کنم؟ به هر کدومشون یه شمشیر بدم و بفرستمشون جنگ؟ من خیلی خوشم از این که میگه با گوسفندا چیکار کنم بهشون شمشیر. چی شده بارکلی؟ یک جاسوس در قلعه من وجود داره. گفتم شاید تو چیزی در این باره بدونی. اون کی بود؟ اونا 2 نفر بودن. اون جوونو تشخیص ندادم، اما اون یکی خب اون یکی کی بود؟ اون خیلی شبیه تو بود، دورا. خیلی جالبه. باید جلوی این کارو بگیرم. فکر کردم شاید بتونی این کارو برام انجام بدی. من میتونم، اما چرا به دوستمون آلاف یک کیسه طلای بزرگ دیگه ندادم؟ فکر بدی نیست. پس برادرم هنوز زنده است. خب پاسکال دیورا یا همون دهو. ویکتوری بریم برای قسمت بعدیش. شما تا حدودی با شرایط اینجا آشنا شدین آقای استی. حالا اگه برای تهیه غذا برای نیروهاتون با مشکلی روبرو هستین، جایی در نزدیکی صومعه ما قرار داره که برای شکار خرگوش بسیار مناسبه. میتونین اونجا به تهیه غذا مشغول شین. ما رو از شر این خرگوشا خلاص میکنیم. متشکرم برادر. باید چند شکارچی رو به خدمت بگیرم. یک پیغام از طرف سر ویلیام دریافت شده. اون در حال مذاکره با تجار فلیمنگیه. اونجا زمستان‌های سخت و طاقت فرسایی وجود داره. به همین دلیل مردمشون به لباس نیاز مبرمی دارن. من در حال تهیه لباس‌ها هستم و سر ویلیام از من خواسته تا این کارو سریعتر انجام بدم. 15 تا لباس میخواد. از این و از اینا دیگه تموم. خب اوکی الان غذامون ته کشیده تقریبا. نمی توانید در این مکان بنا کنید. محبوبیتتان در حال سقوطه. چون غذا نداریم این محبوبیتمون داره سقوط میکنه. خوبش اینه که پارچه و لباس وقتی نیست، یعنی نمیخواد در وقت معین شده ای اونو نمی توانید در این مکان بنا کنید. 15 تا رو تحویل داد. همین خوبه که نمیخواد در وقت معینی تحویل شده. دیگه ما سر حوصله زیادم نه، چون حداقل باید خیلی سریع کارمون رو شروع بکنیم. البته با این خب کارمون همین الان خیلی سریع
شروع کردیم. یه اسم خیلی ببین. یا برایم یک کار پیدا کن یا همینجا میخوابم. یه بخواب. نمی توانید در این مکان بنا کنید. یه کار. نمی توانید در این مکان بنا کنید. نمی توانید در این مکان بنا کنید. امروز چطوری؟ خوبم من. نمی توانید در این مکان بنا کنید. دیگه از اینا رو بسته بچه بسته. حالا بریم سراغ این پارچه ها لباس. خب نمیشه دیگه. خب تا این اندازه بسته تقریبا. این قسمت دیگه کلن پارچه. نمی توانید در این مکان بنا کنید. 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 این زمین بسیار ناهموار است قربان. نمی توانید در این مکان بنا کنید. این زمین بسیار ناهموار است قربان. پیامی از سر ویلیام. متیو، برای تهیه لباسا باید عجله کنیم. کشتی‌های فلمینگی کشتی‌های اولافو دیدن. اون یک جنگجوی وایکینگه و با ورود شورشی‌های تحت فرمانش به هیچ چیز و هیچ کس رحم نمی‌کنن. پیامی از سر ویلیام. اولاف به طرفتون در حال حرکته و مردم فلندرز هنوز در حال اعزام کردن کماندارهاشون هستن. من یک فرد نظامی رو برای کمک و راهنماییت میفرستم، اما لطفاً عجله کن. ما نابود میشیم سرورم. کسی نمیتونه جلوی اولاف وایسه. اون یه قاتل بیرحمه. میدونم که از عهدش بر نمیاییم. اینا آخرین لباسا هستن سرورم. امیدوارم که سر ویلیام به فکر ما باشه، چون ما کاملا بی‌دفاع هستیم. دلیلی برای ترس وجود نداره تام. مطمئنم سر ویلیام با نیروهای کمکی به زودی از راه میرسه. یه قلعه جدید میبینم. این یکی از راحت ترین جنگ هایی بوده که تاکنون در آن حضور داشتم. شما در اینجا به من نیاز ندارید. من باید در جنگ دیگری در ساحل شرکت کنم. من آخرین باری که اولاف به سرزمین ما حمله کرد و به خاطر میارم. اون همه چی رو نابود کرد و خانواده های بسیاری رو از بین برد. من تصمیم گرفتم اجازه ندم مردمم دچار چنین سرنوشتی بشن. نیروهای نظامی ویلیام رسیدند و در نتیجه نیروی نظامی مورد نیاز تهیه شد. خب باید چه نمیتونم قربان، مأمور نظامی جان برینگز در خدمت شماست. لباس ها به فلاندرز ارسال شدن، اما خبری از سر ویلیام و کماندارانش نیست. ما باید خودمون با اولاف روبرو بشیم و با اون مقابله کنیم. ما به یه سربازخونه و یه اسلحه خونه نیاز داریم و باید هرچه سریعتر نیروها و ادوات مورد نیازمون رو تهیه کنیم. گستاخی من را ببخشید سرورم. من قراردادی تجاری با یک تاجر محلی منعقد کردم. اینک می توانیم همه لباسهای تولیدی من را مستقیم به او عرضه کنیم. مطمئنم که در مرحله قبلی که من اینقدر پارچه رو اینا رو ساختم، میدونم که همتون ذهن خودتون گفتید پس چرا اینقدر پارچه سازی و قد پشم و اینا گذاشته. به همین دلیله که این آقا تازه گفت، فقط برای اینکه ایشون الان نمی توانید در این مکان بنا کنید. نمی توانید در این مکان بنا کنید. نمی توانید در این مکان بنا کنید. آره ایشون با ایشون قرارداد بستن برای اینکه پارچه ها رو بفروشیم. به همین دلیل من پارچه زیاد گذاشتم. اگه خیلی هم گذاشتم
میخوام تولید سلاح رو شروع کنم. 53 تا پارچه داریم میفروشم. دوباره تولید پارچه سازی جا گذاشتم، بعد جایی هم گذاشتم. این هست. متیو، میخوایم به تو کمک کنیم، اما خرسای خطرناک به ما حمله کردن. اگه از شر اونا خلاص شیم میتونیم از جاده شرقی محافظت کنیم. یه چند تا از این روستایی آمدن گفتن خرس دیدن ها. چرا نمیخواد زحمتی بکشید و به من کمک کنید؟ کار خودم رو انجام میدم، خودم بلدم چیکار کنم. نمی توانید در این مکان بنا کنید. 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 این زمین بسیار ناهموار است قربان. این زمین بسیار ناهموار است قربان. نمی توانید در این مکان بنا کنید. نمی توانید در این مکان بنا کنید. این زمین بسیار ناهموار است قربان. نمی توانید در این مکان بنا کنید. شکارچی رو چقدر شکارچی. خب خیلی هم عالی. خب حالا دیگه بریم سراغ مستخدم میخوایم قربان. تولید نیزه و گرفتن نروازان. مستخدم میخوایم قربان. اسلحه احتیاج داریم قربان. سگ و اینجا چقدر سگه اینا. موقع خوردن اینا سگ گرفته تو دستش داره میاره. دستش تو دهنش داره اینا رو میاره. چون یه سگ اینقدر تند داره حرکت. یه لحظه من سرعت بازی رو کم کنم بیارم روی 10. سگا رو ببینم آیا اینا تو دهنشونن. از این میخورم. باورم نمیشه. حالا بریم 90. اسلحه احتیاج داریم قربان. امرتان قربان. بعضی از راهبه های ما که برای جنگ میان تو راه هستن. شکارچی ها را آوردم اینجا. شکارچی زدم تا اونا رو بکشم. خدا ارباب منه. خدا ارباب توه. خب حالا دیگه فکر کنم سربازگیری بسه. این قدرت راهبه ها مثل شمشیر زناست. خیلی قدرتشون بالاست. نیزه داران که قوی هم دیگه.
دیگه بس به اندازه کافی رو داریم که سر بزنیم. تو دعای منو قطع کردی. آخه درخواست من کجاست؟ سربازا آمادند. تند باش. خون اونو باید ریخت. بله. خب حالا دیگه باید بریم یکم دیگه سرباز بگیریم اونا دارن میان. و برادران هم رسیدن. ایمان ما عوض شدنی نیست. برادران ما معتقدیم ما برای بهشت رژه میریم. خب اگر خدا بخواد. برای بهشت رژه رفتن برای بهشت خیلی باید شد. آهنگ جنگه. جنگم تموم شد. جنگم تموم شد. بدن ضعیفه ولی روح قویه. مردم اصلا این خیالشون نیست که تازه اونجا جنگ شده بود. مردم اونجا جنگ شده بود تازه. مردم اونجا جنگ شده بود. الو این خیالشون نیست. داشت شکار میکن. چرا شکارچی هست؟ بدونم بخوایی سرشماری بکنی شاید کل جمعیت 240 نفر که سر کارن 200 نفر شکارچی باشه. به خدا خیلی زیاد دارن کار میکنن شکارچی ها. اسلحه احتیاج دارم قربان. این همه از دیگه سربازی میگیرم یه بازی تموم بشه. من اگه منتظر وای نیستم تا لشکر اولاف برسه. هیچی وقت نمونده دیگه. اصلا تقریبا تمومه. سری علت این بزنیم اگه رو خوب زندگی میکنن اشراف زدن اینا کل شهر زیر پاشونده. این روستای پایینی زیر این روست کوچیکیه. اینا کل شهر اینا از این بالا میزنه همینجا اینی که این روشنه اینی که اینجاست کاش خونه ما همه جایی همون بالا ها بود. خب رسیدن. جنگ شروع شد. کار شیطونه که اومدیم اینجا. برید همه رو نابود کنید. خدا ارباب منه. اونا اینجان. اولی که مرد. انبار جا ندارد. اونا در حال فرارن. امروز شانس با ماست. سر ویلیام پیامی ارسال کرده است. خوشحالم که هنوز زنده هستین. متحد جدیدی بهمون ملحق شده، اما به کمک شما شدیداً نیاز دارم. همراه تعدادی از بهترین نیروهاتون به سمت من بیاین. پیکی که این نامه رو براتون آورده به مسیر آشناست. دوم و اول بازی قلعه 2.
خب دیگه لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. کامنت بذارید تا من رویه بگیرم واسه قسمت های بعدی. دوستتون دارم. خداحافظ.